اعتقاد اوست راسختر ز کوه، که ز صد فقرش نمی آید شکوه. این انقدر اصلا پاشنه در ما رو کنده و خیلی هم مصره تو این مسئله. او همی گوید مرادم عفت است، از شما مقصود صدق و همت است. من فقط اینجا دنبال پاکدامنی میگردم و شما فقط انتظارم از شما اینه که کمک کنید که این جریان بشه، این وصلت. آره. گفت صوفی خود جهاز و مال ما، دید و میبیند هویدا و خفا. حالا صوفی اینجا میندازه به خانومه. چجوری میندازه؟ میگه ببین، این که جهاز و مال ما رو کلن دیده، یعنی ظاهر و باطن رو ازش پوشیده نمونده. خب خانه تنگی، مقام یک تنی. اینجا خونه ما کوچیکه، جای یه نفره که در او پنهان نماند سوزن. اینجا سوزن هم نمیتونی قایم بکنی. یه جورایی داره به طعنه میزنه که من فهمیدم چه خبره. با ستر و پاکی و زهد و صلاح، اوز ما بهداندن در انتصاح. میگه بالاخره پوششی که این میخواد حالا داشته باشه یا دنبالش هست، این اون شاید خودش بهتر بدونه این مسئله رو که ما چقدر پوشیده هستیم یا نه. خب همطور که شما، آره. شما اینطوری میکنید. بله، بهز ما میداند و احوال ستر. این حقیقت پاکدامنی ما رو اون خودش بهتر میدونه. و از پس و پیش و سر و دنبال و ستر، این از همه جهت خبر داره از این جریان. ای سیکلیک، راحتش داره میکنه. ظاهرن او بی جهاز و خادم است. دختر ما ظاهرن جهاز نداره و خیلی دختر کدبانویه. و صلاح و ستر او خود عالم است. و اینم خودش خبر داره که چقدر دختر خوبیه و چقدر دختر پاکیه. شرح مستوری ز بابا شرط نیست، چون بر او پیدا چون روز روشنیست. من قرار نیست این چیزا رو بیان کنم، به خاطر اینکه واسه من یه سری چیزا مثل روز روشنه. این حکایت را بدان گفتم که تا لاف کم بافی چو رسوا شد خطا. برمیگرده به داستان این عاشق و معشوقی تو باغن. معشوقه داشته اینو به عاشقه میگفته، میگه اینو من بهت گفتم، این حکایت را بدان گفتم که تا لاف کم بافی، دروغ کم بگی، چون رسوا شد خطا. اگه خطات رسوا شد دیگه دروغ نگو. اگه یادتون باشه آخری حرفی که زده بود بهش گفته بود چی؟ وفادارم. گفت ادب این بود که خود که گفت ادب این بود خود که دیده شد، آن دگر را خود همی دانی تو لد. و من ادب دارم و خیلی هم وفا دارم، و بابا ادب تو که دیدم، بقیت هم اینه، حالا اینم این داستانم داشته باش از من. مرتو را ای هم به دعوا مستزاد، این بودستت اجتهاد و اعتقاد. تو هم انقدر آدم سرسختی هستی نسبت به یه سری چیزایی که میخوای، این مثلا واسه تو حقیقی شده. یعنی حقیقی چی شده؟ حقیقی این شده که تو دنبال معشوق نیستی، دنبال هوا و هوس خودتی. چون زن صوفی تو خائن بوده ای، دام مکرن در دقا بکشوده ای. تو هم مثل اون اهل خیانتی. من آدمی که اهل خیانت باشه نمیخوام. دام مکرن در دقا بکشوده ای، اومدی اینجا داری یه کار نادرستی و در دقا یعنی در زمینی که نارسه، اینکه اینجا اومدی یه دامی هم ریختی که اینجا اصلا یعنی کاری که داری میکنی از پایه اشتباست. که زهر ناشسته روی کپ زنی، شرمداری و شرمداری و از خدای خیش نی. میگه تو میخوای از هر آدم ناپاکی یه سودی بگیری، یه چیزی برای خودت داشته باشی. از آدما شرم داری، چرا؟ این شرمی از اون چیزه داشت، پلیسه که داشته شبگرده. میگه از اونا شرم داری ولی از خدای خودت شرم نداری، از اونی که باد بزن دستش بود. کفزنی یعنی چی؟ برای خودت برداری. کفزن نه، کفزرم نیست، ولی نه چیزی که دارم برای خودت میخوای برداری. حالا
خب غرض از سمیع و بصیر گفتن خدا. حالا اینجا مولوی اینجا رو دوباره پاز میکنه، این داستان دوباره ادامه پیدا میکنه. مولوی اینجا پاز میکنه، داره میگه ما میگیم خداوند سمیع و بصیره یعنی چی؟ ها یه چای بریزیم بعد بقیهش رو چیز کنیم. Thank you.